سلام، خوش اومدین به یکی دیگه از ویدیوهای کانال روایب. امروز قراره بریم سراغ یه معرفی پرجزئیات از یکی از قدرتمندترین ماشین‌های آمریکایی، یعنی دوج چلنجر. دوج چلنجر برای اولین بار در سال 1348 معرفی شد. طراحی بدنه کشیده، چراغ‌های گرد جلو و حالت تهاجمی اون را از همون ابتدا تبدیل به نمادی از ماشین‌های عضلانی کرد. نسخه‌های امروزی این خودرو ترکیبی از ظاهر کلاسیک با امکانات و قدرت امروزی هستند. نسخه پایه با موتور 6 سیلندر حدود 300 اسب بخار نیرو تولید میکنه. اما اون چیزی که این ماشین رو معروف کرده نسخه‌های 8 سیلندرشه. مدل‌های 8 سیلندر شامل نسخه‌های مختلفی هستند مثل آرتی، اسکتپک، هلکت و نسخه دیمن که قوی‌ترین مدل این خانواده است. در قوی‌ترین نسخه یعنی دیمن قدرت موتور به بیش از 800 اسب بخار میرسه. شتاب 0 تا 100 زیر 3 ثانیه است. این یعنی سرعت، قدرت و صدای خشن واقعی. گیربکس های استفاده شده در این خودرو شامل نمونه های خودکار 8 دنده و برخی مدل های دنده‌ای 6 سرعت هستند که بستگی به نسخه داره. در داخل کابین فضای کافی برای 4 نفر وجود داره، برخلاف خیلی از رقبای دو در که صندلی عقبشون بیشتر نمایشی هست. نمایشگر لمسی، گرم کن و سرد کن صندلی، سیستم هشدار نقطه کور و امکانات ایمنی دیگه در بیشتر مدل ها وجود داره. البته مصرف سوخت در مدل های 8 سیلندر بالاست، اما کسی که دوج چلنجر میخره دنبال مصرف اقتصادی نیست، دنبال صدای موتور، شتاب و حس واقعی رانندگیه. در مجموع دوج چلنجر یه انتخاب خاص برای کسانی که به ماشین‌های قدرتمند، طراحی اصیل آمریکایی و رانندگی پرهیجان علاقه داره. اگه از این مدل خوشت اومده حتما نظرتو توی بخش دیدگاه‌ها بنویس و یادت نره کانال روایب رو دنبال کنی تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. مرسی از همراهیت، تا برنامه بعدی، خداحافظ.